ورود عجولانه و بی سابقه پناهجو به آلمان که در گزارش های غیر رسمی تعداد آنها را حدود 1 میلیون نفر اعلام کرده اند، باعث درگیری های شدید بین ایرانیانی که ترک دین کرده مسیحی شده اند و آنهایی که مسلمان هستند شده است. گرچه قبلا دانشمندان جامعه شناس آلمان پیشبینی چنین مشکلاتی را کرده بودند، اما چنانچه شبکه دولتی رادیو تلویزیون برلین گزارش می‌دهد، خشونت مسلمانان به جایی رسیده که حتی طرح کشتار نوکیشان مسیحی را که اکثرشان ایرانی هستند را برنامه ریزی می کنند. در گزارش این شبکه خبری آمده است، یکی از ایرانیانی که در کلیسای خانگی در ایران مسیحی شده و علامت صلیب را روی بازوی خود خالکوبی کرده بود، از سوی چند تن از افغانی های پناهجو کافر نامیده شد و اعلام شد مرگ وی واجب است. یک ایرانی نوکیش دیگر در مصاحبه با شبکه خبری مسبور اظهار داشت: ما زیر دوش بودیم، شیشه های شامپو را به سوی ما پرتاب کرده می گفتند ما نجس و کافر هستیم. این پناهجویان به ما توهین کرده و گفتند چون نجس هستیم اجازه ورود به آشپزخانه جمعی را نداریم. در گزارش شبکه تلویزیونی برلین آمده است، در 12 فوریه گروهی از ایرانیانی که مشغول خواندن کتاب انجیل بودند مورد حمله پناهجویان اسلامی قرار گرفتند و در آن لحظه پلیس دخالت کرده است. در خبر مزبور با اشاره به گزارش 24 فوریه نشریه برلین سایتونگ آمده است، چند نوکیش ایرانی در تاریخ مزبور هنگام دوش گرفتن شنیدند افغانی ها با هم برنامه قتل آنها را می ریزند. پلیس امنیتی فوراً دخالت کرده یک افغانی 19 ساله را بازداشت می کند. ساشا لانگنباخ، سخنگوی سناتور دولت شهر برلین، سناتور ماریو ساجا از حزب سوسیال دموکرات قول داد به دو ایرانی که مورد تهدید قرار گرفتند محل امن زندگی بدهد، به شرطی که آنها با رسانه‌های گروهی مصاحبه نکنند. ایمانوئل اسفیکاتوس، رئیس شورای شهر، در مصاحبه با رادیو تلویزیون برلین گفت پناهجویان مسیحی برای فرار از دست دولت‌های خود نزد ما می‌آیند تا امنیت داشته باشند. متاسفانه در این مورد به خصوص مشکل وجود دارد و ما تصمیم داریم در این رابطه گزارش تهیه کرده به دولت شهر برلین ارائه بدهیم. همزمان با انتشار خبر مشکلات نوکیشان مسیحی ایرانی در آلمان، نشریه نوی زوریش سایتونگ چاپ سوئیس آخرین گزارش حقوق بشر را در رابطه با اعدام در ایران منتشر کرد و نوشت طبق گزارش احمد شهید، در سال گذشته در ایران تقریباً 1000 نفر اعدام شدند که در 20 سال گذشته سابقه نداشته است. در سال گذشته 10 برابر سال 2005 در ایران مجازات اعدام انجام شده و ایران در جهان بعد از چین در مرتبه دوم قرار گرفته است. در این گزارش آمده است بیشتر اعدامی ها را دولت ایران اعلام کرده و بقیه آنها ماحصل مصاحبه با 128 خانواده ایرانی در داخل و خارج از ایران است. ایرج ربیعی، آلمان.